سلام، روزتون بخیر. میخوام امروز براتون آموزش جیب فیلتاب یک طرفه رو توضیح بدم. ببینید این شکلی جیبی که از بالا دست داخلش میشه و یک فیلتاب داره. برای جیب یک طرفه‌ای که به حالت اوریب داره روی کت، پالتو یا هر چیز دیگه‌ای باز میشه، خیلی مهمه که برای کیسه هاش شما چه جور الگویی در بیارین. خیلی از یه مستطیل ساده استفاده میکنن، ولی حالا الان اینم گوش کنین چون قشنگ تره برای توی کار. من خب الان اینجا الگوشو در بیارم. گفتم اینو باهاتون به اشتراک بذارم. چیز خوبیه وقتی کاغذ الگوهاتون این شکلی حالت لوله شده داره، روش اتوی داغ بذارید، اتوش کنید، ولی اتو رو خیلی سریع روش حرکت بدیم، بخار هم ندیم که کاغذ صاف بشه. چون من خودم اصلا دوست ندارم کاغذ حالت لول خورده باشه وقتی که دارم روش کار میکنم. این شکلی صاف میشه، راحت میتونید ازش استفاده کنید. دهنه جیبایی که روی کت، مانتو، پالتو میخوره معمولا 14 سانته، 14 الی 15 سانت، ولی 15 سانت یکم گشاده. مثلا اگر شما دارید برای فردی با سایز خیلی بزرگ لباس میدوزین، میتونید در جیبشو 15 بذارید، به خاطر اینکه طبیعتا دست اون فرد دست بزرگتریه و برای اینکه داخل جیب ببره به فضای بیشتری احتیاج داره، ولی من از همون عدد 14 استفاده میکنم. فرض کنید که این دهنه جیب هست، این عدد 14. جیب فیلتویی که من دارم الان میدوزم جیب فیلتوی 2 سانتی هست، پس یک مستطیل 2 سانتی اینجا در نظر میگیرم. فقط باید خیلی دقت کنید که 4 گوشش دقیقا حالت گونیا داشته باشه. و به این شکل برای وسطش هم که یک خط میکشم، یعنی هر پهنایی که فیلتوتون داشت این کار رو براش بکنید. مثلا اگه 3 سانت بود وسطش رو باید حتما خط بکشید، اگر 2 سانت و نیم بود وسطش رو حتما باید خط بکشید. خط وسطش رو با خودکار رنگی میکشم که مشخص باشه. خب این الان فضای جیبم هست. حالا من میخوام برای این در جیبی که کشیدم کیسه رو طراحی کنم. از طرفین این در جیب 2 سانت علامت میزنم، 2 سانت. از خط پایینی در جیب 16 سانت علامت میزنم به این شکل. اینجا رو 2 تا 2 سانت دیگه علامت میزنم چون باید اینا رو به هم وصل کنم. برای وصل کردن این نقاط رو لازم دارم و از این خط بالایی 1 سانت به سمت بالا علامت میزنم. این نقاط رو به هم دیگه من وصل میکنم، با مداد وصل میکنم. امتداد میدم، بعد دیگه خودشون تقاطعشون به هم دیگه میرسه. خب حالا روی این مستطیلی که در آوردم روی خط این طرف، این خط الان 19 سانته، 1/3 رو از این سمت به سمت داخل میام، پس از بالا به پایین نه، از پایین به سمت بالا. 1/3 19 سانت تقریبا 6/3 میل میشه.
حالا اینجا خیلی هم این شکلی نیست که دقیقاً اون میلی رو علامت بزنی. من 6.5 من میتونم اینجا علامت بزنم. 6.5 علامت میزنم. 2 سانت به سمت داخل عمود میکنم. پس از اینجا 1/3 این فاصله رو علامت زدم که رسیدم به این نقطه و از اینجا حالت عمودی 2 سانت اومدم پایین. حالا این خط رو اندازه میگیرم و 1/3 رو از پایین علامت میزنم. 18 سانت 1/3 از پایین میشه 6 سانت به سمت بیرون 2 سانت میرم و دوباره از اینجا 1/3 رفتم بالا و اینجا هم این علامتی که میذارم علامت عمود هست. از اینجا هم 2 سانتی متر عمود بیرون اومده. حالا به این خط میرسیم. دوباره از این خط 1/3 از این سمت علامت میزنم، مثل این ور دیگه 6.5 6.5 علامت میزنم و به سمت بیرون 4 سانت میام. عمود به این شکل 4 سانت. پس اینجا 4 سانتی متر و اینجا 1/3 این خط از پایین علامت خورده. حالا باید این نقاط رو با یه هلال قشنگ به هم دیگه وصل کنم تا کیسه جیبم پیدا بشه. از اینجا شروع میکنم طوری که به این نقطه بخوره، به این نقطه بخوره و میچرخه میاد پایین، میاد به اینجا میرسه. ببینید بچه یه حالت تخم مرغی داره اینجاش، به این شکل و از اینجا به اینجا میخوره. حالا این هلال رو شما میتونید با استفاده از خطکش هلالی هم وصل کنید. اگه پیستوله دارید، اگه خطکش هلال باسن یا آستین دارید، میتونید از هلالیاش استفاده کنید و این هلالا رو طراحی کنید یا نرمشون کنید. ببینید من الان این خطکشمو که بذارم مثلا میتونم اینجاهاش یه ذره حالت هلالیشو درست کنم، ولی در هر صورت باید به همچین شکلی برسید. یعنی این الان میشه کیسه من. حالا من باید از این 2 تا رولت کنم. یه دونه‌شو باید از این خط رولت کنم. ببینید این خط وسط اون 4 گوش جیبم بود که خط وسطشو سبز رنگ کشیدم. یه بار باید این کیسه جیبمو از این خط وسط رولت کنم، ولی یک بار دیگه باید از این خط قرمزه که 1 سانت بالای این خط رولت کنم. اینو خیلی دقت کنید. این مشکی داخلیه، ببینید اینجا که الان هاشور دارم میزنم، این مستطیل جیب منه، یعنی فیلتوی جیب من تو این فضا داره قرار میگیره. اینجا 1 سانت بالاترش جای دوخته. حالا توی قسمت دوخت که بریم شما متوجه میشین. پس 2 بار ازش کپی میگیرم. این که بزرگی این کیسه چقدر باشه یه کمی هم حالت سلیقه‌ای داره، اما این الان یه حالت استاندارد داره برای پالتو. مثلا ممکنه کسی بگه من نمیخوام انقدر کیسه جیبم بزرگ بشه. ببینید الان من دستمو که اینجا قرار بدم، این فضاییه که نگاه کنید، از اینجا فضاییه که 3-4 سانتم تا انگشتای من فاصله است که توی کیسه بره. حالا شما اگر که میخواین کوتاه‌تر بشه، این خطی که من 16 سانت علامت زدم از اینجا کشیدم، اینو کوتاه‌تر بگیرید، هیچ فرقی نمیکنه. حالا اگر شما این مستطیل اولیتون رو کوچیک‌تر کشیدین، بعد این اندازه ها رو زدید، دیدید کیسه‌تون یه جوریه، شکلش یه ذره ناقصه، شما میتونید خودتون با توجه به این
استانداردی که الان شکلش توی ذهنتون میمونه تغییر بدید بهش، چون یه هلال دیگه داخل لباس داره قرار میگیره. چیز مثلا استانداردی که من بگم نه حتما اینه، غیر از این نیست، وجود نداره. شما میتونید یه کاری کنید که در آخر به یک هلال زیبا برسید. اینو شما رعایت کنید. الان من یه کاغذ دولا برداشتم، 2 تا روی هم. خب اینو میذارم زیر این که نخواب دوبار دور تا دورش رو رولت کنم. الان انجام میدم که متوجه بشی. حتما زیر جایی که میخواین رولت کنید حتما تخته بذارید. یه تخته مقوایی کافیه برای اینکه وقتی رولت میکنید سوراخ نکنه کارتونه. ببینید خط بالایی، خط پایینی و در راستای این 2 تا خطایی که بغل هم هست اینجا رو 2 تا نشون میزنم که این در جیبم رو مشخص میکنه. الان اگه من اینو بردارم، خب اینجا 2 تا خط دیگه و 2 تا هم کیسه دارم. شاید یکم کم رنگ باشه ولی رولت هم که افتاده من 2 تا کیسه دارم. هر دوش این 2 تا خط رو داره. یکیشو از بالاییه میبرم، یکیشو از پایینیه. خب ببینید الان من این کیسه ها رو بریدم. این تیکه بلندتر و این تیکه کوتاه‌تر. دقت کنید شما این کار رو دارید، این طرحی که من اولش کشیدم رو شما میتونید رو الگوی کت، مانتو یا پالتوتون انجام بدید. یعنی جای جیب رو مشخص کنید. حالا جیبتون هر جایی که هست، وقتی که تو اوریب قرار میگیره جیب کج میشه، از این حالت استفاده کنید. وقتی جیبتون حالت افقی داره میتونید از همون مستطیل اولیه استفاده کنید. فرقی نمیکنه دیگه، لازم نیست گردش کنید. ببینید الان این 2 تا کیسه یکیش باید از آستر بریده بشه، یکیش از خود پارچه بریده بشه. اون تیکه‌ای که کوتاه‌تره باید از آستر بریده بشه. پس من روش می‌نویسم که موقع برش اشتباه نکنم. خب و این یکی تیکه‌ای که بزرگتر هستش باید از پارچه بریده بشه. این تیکه کیسه رو که روش آستر نوشتم باید از آستر در بیارم. دقت کنید اینجا ترکیه پارچه است. من لب در جیب رو میندازم سمت بیراه پارچه. خیلی لطفاً دقت کنید. اگر فیلم‌های قبلی رو دیده باشین، من همیشه خیلی تاکید دارم روی تشخیص بیراه و راه پارچه و اینکه هر قسمتی، هر تیکه از یه لباس و ما باید از کجای پارچه در بیاریم، به خاطر اینکه خیلی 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 در نتیجه نهایی مؤثره. مثلا اگه شما در جیب و این الان سمت در جیب دیگه، اگه از سمت راه پارچه یا آستر در بیارین، وقتی که میخوایم بدوزینش این خیلی خشکه، هیچ انعطافی نداره. وقتی که میخوایم وصل کنین به اون فیلتویی که قراره بهش دوخته بشه، یه سری چینای ریز ریزی توش میفته که با هیچ اتویی از بین نمیره. پس من برای در جیبم به انعطاف نیاز دارم، اما اصلا نباید روی اوریب بندازین. حتما بیراه پارچه. خب من الان اینو میخوام برش بزنم. من از میز اتوم خیلی استفاده میکنم بچه‌ها. ببینید الان من سوزن این شکلی نمیزنم، به خاطر اینکه سوزن اینجوری الگو رو جمع میکنه، باعث میشه که پارچه وقتی که برش میخوره کوچیکتر از اون چیزی که هست، اون الگویی که بریدم در بیاد بعد از اینکه برش خورد. خب برای همین سوزنم رو فرو میکنم توی میز اتوم و از اینجا شروع میکنم به برش زدن. لازمه بگم دور تا دور این الگوها 1 سانت جای دوخت داره. من اینو میبرم
برای تکه‌ای که میخوام از پارچه‌ام ببرم همینطور از سمت بیراه، یعنی در جیب میفته به سمت بیراه پارچه. دقت کنید شما در حالت واقعی دارید برای 2 تا جیب این کار رو انجام میدید، پس رو 2 لا داریم میندازیم. من الان چون که برای یه جیب برای آموزشه روی لا دارم میبرم و به این دقت کنید. توی قسمت پارچه 2 تا علامت زده بودم که اونا رو حتما چرت میزنم. 2 تا چرت کوچیکا، نه خیلی بلند، فقط برای اینکه نشونش مشخص باشه. خب الان میخوام برای اون فیلتوی جیب یه دونه پارچه ببرم. اول اینکه دقت کنید پارچه‌تون حتما لایی داشته باشه. من از قبل بهش لایی زدم. هیچ وقت نوارتون رو نبرین بعداً لایی بزنین، به خاطر اینکه تغییر شکل میده و تغییر سایز میده. من الان به اون محدوده‌ای که میخوام جیبو ازش در بیارم، فیلتوی جیبمو ازش در بیارم لایی میزنم، بعد مستطیل مورد نظرم روش میبرم. الان پهنای فیلتوی من 2 سانت بوده. من به 2 برابر اون فیلتو به علاوه جای دوخت احتیاج دارم. جای دوخت چجوریه؟ ببینید مثلا الان من فیلتوم 2 سانتیه، نصفش چقدره؟ نصفش 1 سانت. پس من جای دوخت 1 سانتی برای هر طرف نیاز دارم. اگر فیلتوی من اندازش 3 سانت بود، جای دوختای 1 سانت و نیمی نیاز داشتم، به خاطر اینکه حالا توی دوخت میبینید این جای دوختا برای من نشونه است، برای من راحت کننده مسیره، برای اینکه ببینم فیلتومو کجا باید بذارم. حالا الان اینجا رو گوش کنیم. پس پهنای فیلتو شد 2 برابر فیلتویی که میخوام به چشم بیاد، یعنی الان من فیلتوم 2 سانتی ضرب در 2 4 به علاوه 2 تا 1 سانت، چون برای هر طرفش جای دوخت لازمه و بلندیش هم میشه 14 سانت که در جیبم هست به علاوه 4 سانت، به خاطر اینکه از هر طرف اینجا ما اومدیم از هر طرف 2 سانت جای دوخت براش در نظر گرفتیم. پس الان یک مستطیل لازم دارم 18 سانت در 8 سانت. وقتی که میخواین اینجوری برای اون فیلتو یه مستطیل در بیارین، مثلا اگه 8 سانت بشه شما 8 سانت رو 3 میل بگیرید، به خاطر اینکه وقتی پارچه تا میشه میغلطه یه چند میلی رو به خودش اختصاص میده. پس من اینجا عدد 8/3 میل رو برای این در نظر میگیرم. دقت کنید که صابونتون صابون تیزی باشه، چون وقتی که صابون پهنه این عددا دیگه دقیق نیست. الان ببینید خطی که من میکشم این خط خیلی نازکه. خب 18 سانت هم روش جدا میکنم و اینجا عمود پایین میام. و اینکه یه چیز خیلی مهمی که یادم رفت بگم، این مستطیل طولش از بیراه پارچه در میاد. ببینید اینجا الان ترکیه بوده و من دارم از این طرفی در میارم. خیلی مهمه اینا. اگر از اون طرف در بیارید، در راستای ترکی در بیارید، پف میفته توی فیلتوی جیبتون، هر جیبی، نه فقط این. حالا این مستطیل رو تا میندازم این شکلی. خیلی دقت کنید که دقیق 2 طرف روی، یعنی 2 روی پارچه روی هم قرار بگیره. حالا شما یه وقت دارین با یه پارچه این کارو میکنین که پارچه‌تون خیلی کلفته، نمیتونین به همش لای بزنید. در اون شرایط حتما به یه سمتش لای رو بزنید، حتما. بعد اون سمتی که لای میزنید و بستگی داره، بعضی وقتا پارچه ها نشون میدن، یعنی وقتی بهشون لای میخوره از روشون معلوم میشه، یه حالت قشنگی ندارن. اگه اینجوری بود بندازینش به سمت تو،
ولی اگه دیدین اون سمتی که لای زدین خیلی سمت صاف و صوف و مرتبیه، اونو بندازینش رو. این قانون مشخص خیلی نداره. الان من میخوام جیبم رو روی این پارچه باز کنم. فرض کنید این الان تنه کت منه، این وسط پیش کت، پالتو، هر چیزی فرقی نمیکنه. این وسط پیششه، این پایینشه. خب من به شما گفتم که من میخوام الان این جیب رو به حالت اوریب در بیارم. اینم یه چیز خیلی سلیقه‌ایه. خب من گفتم در جیبم چند سانته؟ 14 سانته. من به این خط وسط فقط احتیاج دارم، یعنی از اینجا تا اینجا یه خط 14 سانتی. این خط رو کجا باید بکشم؟ باید روی کت بکشم، یعنی روی پارچه به سمت منه. از پشت این کار رو انجام نمیدم. این الان پارچه سفید رنگه، ممکنه که پشت و روی پارچه رو شما توی فیلم برداری گمش کنی. من برای همین چند تا خط آبی میکشم برای اینکه بدونید این الان پشت پارچه است، این الان روی پارچه است. پس حالا با هر شیبی، ممکنه شیبا متفاوت باشه، با هر شیبی که الان میخوام اون جیبم در بیاد یک خط میکشم، یک خط 14 سانتی. آغاز و پایانش هم قشنگ مشخص میکنم. هیچ وقت یه خط همینجوری نکشین. حتما آغاز و پایانش رو با 2 تا نقطه مشخص کنید، چون که ممکنه پاک بشه. الان من برای آموزش دارم با مداد میکشم و شما حتما با صابون انجامش میدید. خب یه چیز خیلی مهمی که در این مورد جیب، کلا همه جیبا باید رعایت کنید، اینه که پشت پارچه تو قسمتی که ما داریم جیب میدوزیم باید لای داشته باشیم. یعنی اگه شما لای ندین بعدن که چرت میزنین خیلی به مشکل میخوره. حالا یا شما دارید یه کت یا پالتویی میدوزید که کلش لای خورده، یا اینکه دارید یه لباسی میدوزید اصلا آستر نداره، یه مانتو هیچ جاش هم لای نداره. پس باید چیکار کنید؟ میایم اون تیکه‌ای که دور تا دور این خط هست و ما لای میدیم. پس من یه تیکه لای حریر میبرم. الان این 14 تاست. از این طرف، از این ور این ورش 1 سانت و نیم بلندتر که میشه 14 به علاوه 3 17 تا. از این طرفم چون از هر طرف 1 سانت جای دوخت داره، من حالا دوباره برای هر طرفش 2 سانت و 2 سانت میگیرم، میشه 4 سانت. پس یه تیکه مستطیلی 4 در 17 سانت من نیاز دارم برای لایی. من برای اینکه جای این جیبم رو از اون طرف بدونم کجاست، این نقطه ابتدا انتهاشو 2 تا سوزن میزنم، اینو برش میگردونم. خب بعد اینجاها رو 2 تا علامت مشخص میکنم که بدونم، چون اینجا رو میخوام این لایه رو بچسبونم دیگه. یه تیکه لایی در بردم 4 در 17 سانت. خب الان چون سفیده من میبینم اینا رو، اون نقطه هامو از زیر دارم میبینم دیگه. اندازه نمیخواد بگیرم حالا دقیق این وسطش بیفته، ولی همینجوری چشمی هم گذاشتم. نگاه کنید این نقطه ها تو 2 سانت اینجا قرار گرفته، از اونور اونورش هم که 1 سانت و نیم فاصله داره. اینو با اتو میچسبونم. این لایی رو میچسبونمش. سعی کنید خیلی خوب روش اتو بذارید که درست بچسبه، چون مثلا اگر لباسی دارید که آستر نداره ممکنه در اثر شستشو اینا بلند بشه، اما اگه خوب بچسبونینش این اتفاق نمیفته. این که چسبید، این الان پشت پارچه است دیگه، برش میگردونم. این شکلیه. ببینید ما الان داریم جیبو اینطوری میدوزیم، از اینجا دست من میخواد داخل بره و اینجا قراره که فیلتو باشه و من دستمو از اینجا داخل ببرم. من اینو میخوام بهتون نشون بدم برای تجسم درستش. خب وقتی که این خط رو اینجا دارم، این تیکه‌ای که بریده بودم از پارچه رو میارم میذارم در کنار این خط. ببینید اینجا من 2 تا چرت زده بودم دیگه. چرتامو
با مداد یا با صابون اومدم پررنگشون کردم. اینا رو دقیقاً اینجا قرار میدم. اینو میخوام خیلی بهش دقت کنید. اینجا پشت پارچه است. ممکنه الان توی این پارچه خیلی معلوم نباشه، ولی این چون وقتی دوخته میشه بر میگرده و وقتی که اینجا فیلتو هست، خب این که میره کنار پارچه شما معلومه. پس خیلی مهمه که روی پارچتون اینجا قرار بگیره. پس وقتی که من این شکلی این پارچه رو اینجا گذاشتم، اینجا پشت پارچه است. خب اینو اینجوری قرار میدم. قبل از اینکه سمت فیلتر رو بدوزم، این سمت رو میدوزم به خاطر اینکه راحت تره و 1 سانت هم که میخوام چرخ کنم روش علامت میزنم. اینجا 1 سانت. ببینید از اینجا 2 تا 1 سانت علامت زدم و اینو به هم دیگه وصل میکنم. دقیقا روی این نقطه باید من دوخت بزنم. به هیچ وجه از اینجاها جلوتر و عقبتر نمیزنم. این که همین شکلی هست سوزن بهش میزنم. ببینید سوزنم رو در این جهت دارم میزنم. من وقتی که پشت چرخ میشینم از این سمت میخوام چرخ کنم. حالا بعضی از عزیزان چپ دست هستن، از این طرف سوزن بزنم. خب من الان میخوام این خطم رو چرخ کنم. پایه رو در جای قرار میدم که سوزن دقیقاً توی اون نقطه 1 سانتی که تقاطع زدم داخل بره. اگر اولش رو شک دارید از اینکه پاتون رو روی پدال بذارید و گاز بدید سرقائمی اینجا از این نقطه عقب‌تر میره، هیچ اشکالی نداره. با چرخ اینجوری این چرخاننده رو با دست بچرخونید، عقب جلو برید، هیچ اشکالی نداره. درجه چرختون رو روی 2.5 بذارید، اصلا درشت نباشه و سعی کنید که خیلی دقیق روی خط چرخ کنید. دوباره به این سمت که میرسم ببینید اصلا نمیذارم سوزنم از این نقطه جلوتر بیاد. همینجا سوزن رو فرو میبرم و برمیگردم عقب. تمام. خب این سمت دوخته شد. ببینید اینجا دوخت نخورده، فقط خط صاف. حالا نوبت میرسه به این سمت. اول این فیلتر رو میذارم برای اینکه قاطی نکنید که این فیلتر باید زیر قرار بگیره یا روی آستر. این ترتیب رو جلو برید تا مسیر رو گم نکنید. پس من اول فیلتر رو گذاشتم طوری که دولای بستش به این سمته، به سمت پایینه، دولای بازش به این سمته. بعد این تیکه رو این شکلی میذارم روش. الان میخوام شما نگاه کنید شکل دوتا کیسه رو ببینید. این شکلیه، این شکلیه. اینو من اینجوری نمیذارم. حالا پس جاشو که پیدا کردم، الان من باید فیلتر رو به آستر یه چرخ بزنم قبل از اینکه بیام به این بدوزم. اینا روی هم دیگه فیکس باشه، بعد میام دوباره میذارم کنار این. حالا این دوتا رو چجوری رو هم فیکس میکنم نگاه کنید. از بالا روی هم میذارم، فیلتر رو از پایین نمیذارم. ببینید اینا از بالا روی هم قرار میگیره به این شکل. از روی آستر حتما چرخش میکنم، حتما از روی آستر. اینجا رو سوزن میزنم به این شکل و به این شکل. نگاه کنید از این ور به ته نرسیده، اشکالی نداره، از بالا باید اینو روی هم قرارش بدیم. پس من میرم اینو یه پایه چرخ میکنم 0.5 سانت. اینو که میخواین چرخ کنین لازم نیست سرقائمه بزنید، درجه دوختتون رو درشت کنید، روی 3 یا 3.5 قرار بدید. فقط از اینجا 0.5 سانت یا همون 1 پایه شروع به دوختن میکنم. خیلی مهمه که آستر و اون فیلترتون دقیق روی هم قرار بگیره.
آستر قائمی نمیزنم. ببینید اگر اینجا رو دوختید بعد دیدید آستر از اینجا خیلی زده بیرون، بشکافینش، درستش کنید، آستر رو نچینید. اگه اون اتفاق بیفته یعنی درست ندوختین. خب این دوتا رو که به هم چرخ کردین حتما روش یه اتو بذارین که اون حالت جمع شدگی که در اثر دوخت چرخ به وجود اومده از بین بره. حالا من اینو میذارم کنار این. ببینید بالای اینا باید روبروی هم قرار بگیره. این خیلی مهمه. اینجا روبروی همه ولی این سمتش آستر بلندتره. این خطا رو امتداد میدم تا پایین که روی این بیاد و دوباره 1 سانتو روش، یا 1 سانتو اینجا علامت میزنم یا بهتره که 2 سانتو از اون دوخته علامت بزنیم. ببینید بچه ها فاصله این دوتا دوخت از هم همیشه باید به اندازه فیلتوی شما باشه. یعنی اگه الان من میخواستم فیلتوی جیب یک طرفم 2.5 در بیاد، فاصله این دوتا خط باید 2.5 می بود. اگر هرچی کم و زیاد باشه بعدن که جیبتون رو چرت میزنید برمیگردونید میبینید که حالت قشنگی نداره. حالا همینجا الان سایه فیلتوی منم افتاده. من با خطکشون هم چک میکنم ببینم 2 سانت هست. بله اینجا 2 سانته، اینجا هم دقیق 2 سانته. پس معلومه وقتی فیلتوی من برگرده دقیق میاد این فاصله رو پر میکنه. همه ایناشو که مشخص کردم، حالا بدون اینکه تکونش بدم خیلی اضافی سوزن میزنم. اینجا رو روی خط نمیزنم، پایینش رو میزنم چون کلفته خط رو جمع میکنه. پایینش رو میزنم. حالا میرم برای دوخت. یه نکته بهتون بگم. ببینید من وقتی که میخوام این تیکه های جیب رو چرخ کنم کلا توی هر جیبی این سمتی که 1 سانتیه، یعنی منظورم اینه که کوتاه تره، نه سمت کیسه، میندازم سمت راست. این خیلی نکته مهمیه. یعنی من اینو از این سمت به این سمت چرخ میکنم، نه اینجوری. من این خط رو این شکلی چرخش نمی کنم به خاطر اینکه همیشه من باید با دست چپم کنترل کنم این دوختو. خب وقتی که اینجا انقدر کوتاهه کنترل من روی این خط کم میشه، یعنی پایه زورش میرسه که این خط منو کج کنه، اینجوری شیبدار کنه، برجسته کنه، از حالت صاف خارجش کنه. پس به خاطر همین من حتما از اون طرف میدوزم، یعنی سمتی که کیسه نداره میندازم سمت راست دستم. پایه رو جایی قرار میدم که سوزن در ابتدای اون تقاطعی که میخوام فرو بره. خیلی دقیق. و بعد شروع میکنم به دوخت. میتونم سوزن رو که داخل بردم این یکی رو دیگه بردارم، مزاحم دوخت نباشه. دوباره به این سمت هم که رسیدم خیلی دقیق اینجا رو سرقائمی میکنم. وقتی که این دوخت دوم رو چرخ کردم باید حتما من اینجا رو نخ زیرم مخالف زدم که شما اینو ببینید توضیحی که میخوام بدم. اینجا باید چک کنید که این دوتا دوخت دقیقاً روبروی هم باشن، انگار یه زاویه 90 درجه با هم دارن. یعنی اگر من از اینجا این شکلی 90 درجه یه خط بکشم اینجا دقیقاً روبروش قرار بگیره، این طرف هم همینطور، چه اوریب چه افقی چه عمودی. این قانون رو باید براش حتما رعایت کنید. اگر اینا روبروی هم نباشن وقتی که شما چرت میزنید اینجا رو، اون وقت مشکل ایجاد میشه، کج میشه، این گوشه ها بد وای میسه. تمام اون اتفاقاتی که بعدا میفته دقیقاً به خاطر ایناست. و این که چیزی که دیگه کنترل میکنم اینه که تمام طول این خط باید 2 سانت باشه، همه جاش 2 سانتیه و مخصوصاً این 2 سر.
حالا میخوام برم سراغ چرت زدن اینجا. هم میتونم از این رو خط بکشم و چرت بزنم یا از اون طرف، فرقی نمیکنه. هر طرف که شما خودتون راحت تره. الان این طرف چون برای نشون دادن تو فیلم راحت تره، من از این طرف نشون میدم. این وسط این دوتا رو یه خط میکشم. از طرفین از اینجا 1 سانت و نیم، 1 سانت 1 سانت و نیم فرقی نمیکنه. داخل میام و به این گوشه ها این خط رو میکشم. دقت کنید که دقیقاً به گوشه بزنید چون این خط ها رو ما باید قیچی کنیم. دوباره این طرف هم همینطور. 1 یا 1 سانت و نیم فرقی نداره. ولی دیگه 2 سانت نزنید. 2 سانت دیگه خیلی مثلث تیزی میده، اینجا خوب نیست. حالا یه قیچی نوک تیز لازم دارم تا این خط رو ببرم. خب ببینید الان من اینو از این ور کشیدم دارم میبرم. اگر از داخلش هم اینو میزدم کنار، اون کارم میتونستم بکنم، ولی گفتم از اون طرف راحت تره کشیدن خطش. اما از این طرف اینو این شکلی دلاش میکنم. خب یه دونه اینجوری میبرم، بعد از اون رو میکنم و خطا رو ادامه میدم برششو. فقط وقتی که دارم اینجا رو میزنم حواسم هست که یه وقت این کیسه ها نیاد زیر قیچیم و بخواد اینا رو ببره. خب ببینید دقت کنید اینجا که رسیدید، من الان فقط باید این لایه پارچمو چرت بزنم. یعنی نگاه کنید دستم از زیر، با دستم از زیر اینجا رو زدم کنار. اینو نباید اصلا ببرمش. نگاه کنید این لبه اینو نباید ببرم. پس با دستم اینو از زیر کنار میزنم. یک لا این پارچه رو چرت میزنم. چرت اینجا رو وقتی که میخوایم بزنید مثلا تا اینجاها ولش نکنید. این باید دقیقاً به اون نقطه برسه. یه میل اینا، ولی همیشه یه فاصله بذارید، چون وقتی که میخوام جیبو از توش بکشم بیرون برگردونم، خودش باز یه ذره جا باز میکنه. باز دوباره با دستم ببینید، حالا این یکی رو با دستم با این انگشتم از زیر کنار زدم که یه وقت زیر قیچیم نره. این طرف رو چرت میزنم. این طرف هم دقیقا همینطور عین اون چرتش میزنم. خب دو طرفشو چرت زدم. دقت کنید این روشه. روش هیچ برشی نداره. اینا که میزنم کنار، این زیریه بریده شده. اینجا الان باز شده. خب ببینید این الان به این شکل اینجا برش خورده. حالا اینا رو از اینجا میدم داخل. اینا میره داخل. این و این. به این شکل. ببینید الان تازه داره شکل میگیره. حالا اونورش میکنم. اینا رو کامل میکشم بیرون. هر دو طرف. نگاه کنید. اینجوری میارمش بیرون. حالا اینجا رو این شکلی اول یه دور بازش میکنم. اینجا رو اتو میکنم. ببینید دقت کنید. اینجا سمت بالا، سمتی که پارچه بود. اینو این شکلی با دستم یکم فشارش میدم. وقتی که دارین اتو میکنید خیلی مواظب اتو گذاشتنتون باشین. اتوتون جاهای دیگرش رو له نکنه، به هم نزنه. اینو فقط یه ذره بازش میکنم و بعد فقط همین تیکه رو، خیلی به گوشه هاش کاری ندارم. فعلا کاری ندارم. بعد اینو میزنم کنار. اینم این شکلی میکنم. اینو برش میگردم سمت خودم. هلش میدم که قشنگ
از پارچه سفید قل نخوره. این شکلی اینو برش میگردونم پایین. دوباره اینجا یه اتو میذارم. این قسمت ببینید اینو قشنگ اینجا دوخته شده دیگه. اینو تا جایی که جا داره من میارمش پایین و خیلی رو آستر با بخار شدید و اینا نمیاد. آستر اصلا اونقدر بخار لازم نداره. الان من با اتو شکل جیبم رو در آوردم. این مثلثیایی که این گوشه هم بریده شده بود باید به سمت بیرون برگرده. با دستم یه ذره اینجاها رو این شکلی میکشم که اگر یه ذره مونده به خاطر چرتی که خورده باید قشنگ جابجا بشه دیگه. نگاه کنیم. بعد اینو برمیگردونم پایین و دوباره این گوشه هم نگاه میکنم که مثلثش این مثلثش داخل مونده. اینم برگرده. اینجا با این انگشتم خودش دادم به پشت این شکلی. دوباره روش اتو میذارم. حالا قبل از اینکه چیزی رو سوزن بزنم بدوزم هر کاری کنم الان نگاه کنید چقدر این دوتا قشنگ رو هم خوابیده. مثلا رو همه فقط من باید چند تا سوزن بزنم و بعد دیگه چرخش کنم. حالا قبل از اینکه اون بغلایش که مثلثیه سوزن بزنم از رو یه چکش میکنم. ببینید من سوزنامو اینجا خیلی لب نمیزنم چون اصلا از رو آستر چرخش میکنم. اینا رو فقط میزنم برای اینکه تکون نخوره. خب حالا اینجاها رو ببینید. الان برای چی میگم باید از رو نگاش کنم؟ به خاطر ایناست. ببینید این الان یه ذره پایینه. با دستم میکشمش بالا. قشنگ باید اون گوشه رو پر کنه. از اینجا این شکلی میزنم اینو کنار. اینو قشنگ بالا میکشمش. جاش که مشخص شد اینجا رو یه سوزن میزنم. خب بعد دوباره این طرف این دقیق میکشمش بالا. اینو خوب به بیرون میکشم و دوباره اینجا رو یک سوزن میزنم. خب الان نگاه کنید تازه سوزن داره ولی هیچ گیری اینجاها نداره. اگر شما دیدید تو این مرحله‌تون اینجا مثلا یه حالت نیشگون گرفته از پارچه‌تون بدونید که چرتتون رو اشتباه زدید یا اینکه درست نزنید. چرتتون رو درست خالی نکردید. هنوز پارچه یعنی این فیلتوه جا نداره برای برگشت. باید یه ذره دیگه عمیق ترش کنید. مثلا شاید ترسیده باشین زیاد چرتتون رو عمیق کنید. یکی از این دلایل هست. الان من میرم پشت چرخ این دوتا جا رو اول چرخ میکنم. بعد دور تا دور کیسم هم از اینجا 1 سانتی دور تا دور کیسه رو چرخ میکنم. خب اینجا رو میذارم زیر چرخ. ببینید خیلی مواظب باشید موقع دوخت اینجا که سوزنتون اینجا رو نگیره، خیلی داخل نیاد. دقیقا شما باید از این نقطه چرخ کنید تا این نقطه، نه بیشتر نه کمتر. خب الان دیگه من چون مطمئنم به جا و اینا و جیبم هم خیلی تکون نمیخوره سوزنم رو داخل میبرم دیگه. اینو برش میدارم. اینجا شروع میکنم به دو. حتما سرقائمی یادتون نره که خیلی مهمه اینجا. حالا این طرف
اگر اینجا رو دارید چرخ میکنید و اون طرف میبینید ضخیمه، از پایه یه طرفه استفاده کنید. پایه یه طرفه ای که این سمتش خالیه، یعنی فقط این پایه رو داره. اون وقت میندازید قشنگ لب اینو میدوزید. اما مال من الان این شکلی نیست، پایه میتونه حرکت کنه. پارچه هایی که ضخیمن ممکنه این حالت پیش بیاد، مثلا پارچه پالتویی خیلی ضخیم. قشنگ یه سرقائمی خیلی درست و درمونی به این سر و تهش بزنید. خب حالا میخوام دور کیسه جیبم رو چرخ کنم. گفتم حتما از رویی که آستره چرخ میکنم. 1 سانت جای دوخت دارم دیگه. از اینجا خب الان میخوام اینو اتوش کنم. برای اتوی رو حتما سعی کن از جنس خود کارتون روش یه پارچه بندازید. و پرس کنید. اگه دیدید این کار خیلی داره سایه کیسه جیب و اینا رو به روی پارچتون میندازه، وقتی که اینجا رو اتوش رو زدین از این طرف بکنین، اینو بزنین کنار، دورش رو اینجوری دوباره یه اتو بزنید که اون سایه‌ای که از رو افتاده از بین بره. معمولا هم این سمت اون سمتش رو بعضی از پارچه ها یه سایه کوچولویی میندازه. ببینید الان این شد این جیب ما که دست از اینجا داخلش میره. این شکلیه، یعنی در اصل این حالت اوریبه. کیسه جیبش حالت گرد داره. کیسه جیبش هم یه اتو میزنم. برای دور کیسه جیبم شما میتونید اگر کارتون کته یا پالتوه که چیزی لازم نداره، ولی اگر کارتون مانتو آستر نداره، دور جیبو حالا هر کس به سلیقه خودش، بعضیا اوبلوک میزنن، بعضیا هم گاند میکشن، فرقی نمیکنه. حالا در مورد این لایی زدن دور این من یه نکته‌ای بگم. این لایی که من به دور این زدم، توی بعضی از پارچه ها شما نمیتونین این لایی رو بزنید چون که خیلی سایه میندازه، یا تو لباسایی که خیلی پارچه های گرون قیمتی داره و کلا خیلی نمیخواین از لایی استفاده کنید. توی اون پارچه ها شما میاین از ارگانزا استفاده میکنید. اگر از ارگانزاتون نوار اوریب ببرین، مثلا الان این ارگانزا رو من یه نوار 2 سانتی 2 سانت و نیمی ببرم، چون که نوار اوریب ریش هم نمیشه. بعد حتما همرنگ پارچه اصلیتون باشه، مثلا اگه تو اینه سفید. همون اولش که میخواین اینا رو بذارید و شروع کنید به دوختن، یعنی همون اول که من تیکه پارچه رو بالا گذاشتم و تیکه فیلتو و آستر رو پایین گذاشتم، خب اونجا وقتی که دارم میدوزم از پشتش از این نوار ارگانزایی که درست کردم تیکه های کوچیک مثلا 2 سانتی 3 سانتی میبرم و میذارم اینجا و روی این دوخت رو میزنم. این تیکه ارگانزا کار همون لایی رو برای من میکنه و خیلی کمک میکنه توی پارچه هایی که شما نمیخواین بهش لایی بزنید. اصلا از این ارگانزا خیلی توی یقه و اینا هم میشه استفاده کرد. باز همین برای پارچه هایی که نمیشه از لایی استفاده کرد. امیدوارم که از این آموزش استفاده کنید و لذت ببرید.